5 ماه برگشتم ایران ولی هنوز برنگشتم ترکیه. چرا؟ یا همه ازم میپرسن چرا هنوز ایرانم؟ اقامتم چی شده؟ برمیگردم یا بر نمیگردم؟ کشور دیگه قراره برم؟ به تمام این سوالاتون توی این ویدیو میخوام جواب بدم. مختصر و مفید در مورد خودم یه توضیح میدم برای کسایی که تازه با کانال من آشنا شدن یا هیچ اطلاعاتی در مورد من ندارن. من شبنم جبارنیا هستم. 4 سال پیش 9 آبان 1400 مهاجرت کردم ترکیه به همراه همسرم و دخترم و الانم 5 ماهه که ایرانم. بزن یه توضیح اول بدم برای کسایی که حالا در مورد شاید مهاجرت به ترکیه یا مشکلات مهاجرت چیزی نمیدونن. من 4 سال پیش که مهاجرت کردیم از طریق اجاره ملک اقامت میدادن. ما اون موقع یه ملک اجاره کردیم ترکیه و اقامت 2 ساله گرفتیم. دخترم مدرسه رفت 4 سال از اول دبستان تا 4 دبستان استانبول درس خوند و بعد از 2 سال که قرار بود اقامتمون رو تمدید کنیم ما بازم می‌خواستیم درخواست اقامت 2 ساله بدیم ولی گفتن نمیدن و درخواست اقامت 1 ساله بدیم. ما درخواست اقامت 1 ساله دادیم، بهمون اقامت 1 ساله رو دادن. سال سوم شد دوباره ما درخواست اقامت 1 ساله دادیم و بهمون اقامت 6 ماه دادن. وقتی که 6 ماه تموم شد و ما حدود تقریبا همون 1 سال پیش درخواست اقامت 6 ماهمون رو گرفتیم. دوباره اردیبهشت و خرداد بود ما درخواست اقامت دادیم ولی متاسفانه اقامت ما رد شد و ما یک روز که من قشنگ یادمه مالاف استانبول بودم علیرضا بهم زنگ زد و گفت که یه خبر بد برات دارم، اقامت ما رد شد و خدا میدونه اون روز من یعنی اصلا دیگه نمیتونستم راه برم. خیلی حالم بد بود چون ما همیشه نمیخوام تعریف از خود باشه ولی همیشه سعی کردیم جوری زندگی کنیم که هیچ مشکلی برای اقامتمون پیش نیاد و من پا شدم رفتم اداره گوچ. با یه آقایی بودن که اینجا داره بنایی میشه، با یه آقایی بودن که مترجم دادگستری بودن، از دوستامون هستن، باش نمیرفتیم اداره گوچ. گفتن که پروندهتون هیچ مشکلی نداره ولی شما گردش حساب مالی روی پروندهتون نذاشتید. گذاشتن من این ویدیو رو بگیرم و ما گردش حساب مالی هم بودیم. اوکی میکنیم. رفتم هم گردش حساب دلاریم هم حساب لیریم رو آوردم ولی وقتی که رفتم دوباره اداره گوچ گفتن که قبول نیست و شما از اول میذاشتین و شما باید حتما یه ورود و خروج بدید. خب اون موقع جنگ 12 روزه ایران بود، تمام مرزها بسته بود مثلا مرز هوایی. من گفتم هیچ پروازی نیست به ایران، من نمیتونم ورود و خروج بدم. گفتن خب از راه دیگه یا یک کشور دیگه یا زمینی برگردید و شما باید یه ورود و خروج یه پاستون بخوره. ما گفتیم اوکی تابستون ما هم که قصد داشتیم بیایم ایران، 1 ماه میریم ایران و برمیگردیم. ما وقتی توی فرودگاه رفتیم، وقتی که شما 1 روز بیشتر از حد معمول تاریخ اقامتتون تمام میشه و توی کشوری میمونید باید حالت اسمشو میشه گفت حالا حق خاکش میشه گفت اسمشو جریمه یه همچین چیزی باید شما پرداخت کنین توی فرودگاه. و وقتی ما رفتیم کارت پروازمون رو گرفتیم و رفتیم اون جریمه رو پرداخت کنیم بهمون گفتن که شما 3 ماه باید حتما بیرون از خاک ترکیه باشید. در صورتی که من اینو پرسیده بودم و به من گفتن نه، یه خروج و ورود معمولی کافیه. ما اومدیم ایران، گفتیم خب تا اوایل مهر میمونیم بعد دوباره برمیگردیم و بعد راه دیگه اقدام کنیم برای اقامت. اول تصمیم گرفتیم که از راه دانشجویی اقدام کنیم، تحصیلی باشه. بعد بهم گفتن ممکنه به همسر و دخترت اقامتی ندن. گفتیم خب یا باید با خرید ملک باشه یا از طریق چالشمایزی یعنی اجازه کار. من تصمیم گرفتم که از طریق اجازه کار اقدام کنم چون که کارفرما هم داشتم که این اجازه کار بر من بگیره و ما از طریق چالشمایزی اقدام کردیم
بچه‌ها یه چیزی بهتون توضیح بدم، مهاجرت واقعا سخته. یعنی شاید یه چیزایی به دست بیاری. من از وقتی که خودم رو شناختم دلم میخواست مهاجرت کنم، ولی خب خیلی زار از دست میدی. من 1 سال اول مهاجرتم خیلی سخت گذشت. بالاخره تا زبان یاد بگیری، تا یهودی، تا کارات انجام بشه. ولی میتونم بگم به جرات از سال دوم همه چی فوق‌العاده پیش رفت. یعنی من همیشه میگم 33 سال زندگیم یه طرف و اون 4 سالی که استانبول زندگی کردم یه طرف. خب بچه‌ای که تو پیج اصلی من یا پیج اینستاگرام من هستن شاید تا حدودی با زندگی من، با عشق و حال من، با سختی‌ها، با همه چی روبرو شده باشن و دیده باشن. چون من توی پیج اینستاگرامم 5-6 سال فعالم و تا حدودی همه چیز به اشتراک میذارم. ولی واقعا میگم، یعنی من این 4 سال که استانبول یکی از قشنگترین سالهای زندگیمو سپری کردم. من یه زمانی کنسرت رفتم برام یه رویا بود. یعنی یادم وقتی خواهرم سال 92 رفت کنسرت گوگوش، من نه که حسادت کنم به خواهرم، ولی میگم خدایا یعنی میشه یه روزی منم برم کنسرت گوگوش یا مثلا ابی. ولی خب من میتونم به جرات بگم تو این 3-4 سال تمام کنسرت ها، تمام کنسرت خواننده که دلم میخواست رفتم، تمام کلابایی که دلم میخواست رفتم، دیدم. استانبول رو کامل گشتم. یعنی میتونم بگم من 80-90 جای استانبول رو دیدم. خب استانبول خیلی بزرگه، استانبول 8 برابر تهرانه، ولی من تمام جای دیدنیش رو رفتم، گشتم. یعنی میخوام اینو بهتون بگم، من روزای خوش زیادی توی استانبول داشتم، ولی سال 1404 بدترین سال زندگی من بود، کل زندگی. یه اتفاق خیلی بدی که اوایل سال 1404 بر من افتاد، اردیبهشت ماه بود. حالا بچه‌ها تا حدودی آشنا شدن، یعنی فهمیدن، ولی خب حتما برای اونم یه ویدیو درست می‌کنم. اصلا دلم می‌خواد درماش توضیح بدم که یکی از بدترین روزهای زندگی من اونجا سپری شد. و بعد اقامتم که به مشکل خورد، اومدم ایران 3 ماه بعد خروج می‌زدم. گرفتن همین چالش‌مایزین، خب من یه بار رفتم سفارت، دوبار باید برم سفارت برای که جواب اداره کار ترکیه ببینم چی شده. خب اینا همش استرسه. اگه این روزام توی پیج این اینستاگرامم یه ذره فعالیتم کنه، به خاطر که واقعا روحی من داغونم. یعنی همش میگم میشه، نمیشه. مدرسه شاینا چی میشه؟ الان شاینا داره به صورت آنلاین درسشو میخونه، ولی خب آنلاین کجا، حضوری کجا؟ و متاسفانه یه سری اتفاقات بعد دست به دست هم داد که من بگم که سال 1404 بر من سال خوبی نبود. ولی خب بچه ابری ها، ولی نور اذیت میکنه. ولی خب من مطمئنم اگه آدم بخواد بپره، اول باید یه ذره عقب بکشه و بعد بپره تا یه پرش بلندتری داشته باشه. و من مطمئنم که من اگه قرار بوده درسی بگیرم، اگر قرار بوده سختی بکشم، اگر قرار بوده یه جایی اون پستی بلندیه اتفاق بیفته، تو سال 1404 برای من اتفاق افتاد. و الان دیگه ادامه خوشحالی منه، ادامه روزای خوب منه، ادامه پیشرفت منه. و من واقعا میگم، همیشه میگم شاید یه سال بدی باشه، ولی سال تجربت هم هست و من تجربه خیلی بزرگی امسال کشف کردم. و خب دلیل این که من هنوز برنگشتم اینه. 3 ماه خروجمون تموم شد، بعد درخواست اجازه کار برامون دادن. یه بار رفتم سفارت و خب زمان میبره، حدود 1 ماه زمان میبره که ببینیم درخواست چی میشه. هنوزم هیچی معلوم نیست. البته وکیلم گفته همه چی خوبه، خوب پیش میره، ولی اینی که من 100% اقامت کاریم در بیاد. چون میگم ترکیه خیلی داره سخت میگیره. ترکیه میگه که تو میخوای اینجا زندگی کنی، قانون جدید یا خونه بخر، سرمایه‌تو بیاری اینجا که حدود $200,000 حداقلشه، یا دانشجوی اقدام کن، درس بخون که تو دانشجویی هم اجازه کار به اون صورت نداری، یا اگه هنری داری، چیزی داری، کاری اقدام کن. که ما کاری را
ترجیح دادیم و امید خدا دلیل برنگشتن من اینه. انشالله به زودی کارم درست شه برمیگردم، انشالله روزای خیلی خوش خواهم داشت. خیلی تصمیم گرفتیم که شاید بخوایم به کشور دیگه مهاجرت کنیم، ولی وقتی تو توی کشوری میری سختی‌هاش رو پشت سر میذاری، تا یه زبانش رو یاد میگیری. بچه من الان نیتیو ترکی صحبت میکنه، 4 سال رو درس مونده، خب برای سخته بخواد یه زبان دیگه رو استارت بزنه و خب ما تصمیم گرفتیم فعلا همون ترکیه بمونیم. ولی اینکه تا آخر عمر اونجا بمونیم، اینکه دیگه هیچ وقت برنگردم ایران، اینکه به کشور دیگه ای نرم اصلا معلوم نیست و این چیزی بود که من می‌خواستم صادقانه با شما به اشتراک بذارم. خیلی سوال ازم پرسیدید آیا شکست خورد مهاجرتت؟ آیا نتونستی اونجا زندگی کنی؟ آیا تو هم با گرونی و تورم اونجا نتونستی کنار بیایی؟ نه بچه‌ها، اصلا این چیزا نبود. تورم واقعا اونجا زیاده، ولی خب من بیزینس خودم رو دارم، خدا رو شکر راضیم و البته سوالاتون نوشتم اینجا دارم نگاه میکنم. دلیلش که من برنگشتم فقط همین بود. خلاصه امیدوارم که به تمام سوالتون پاسخ داده باشم. اگر هر سوالی دارید در مورد ترکیه، در مورد زندگی توی ترکیه، در مورد مهاجرت، در مورد هر سوالی، بچه‌ها ازم توی کپشن اینجا بپرسید. اول منو سابسکرایب کنین، اگر سابسکرایب نکردید توی کپشن بنویسین. من قول میدم به تمام سوالاتون ریز به ریز جواب بدم. این پست رو برای دوستاتون بفرستین. فقط ازتون خواهش میکنم اگر کسی دارید که ترکیه زندگی میکنه، چندین سال اونجاست، بهش بگید که حتما اگه میخواد بازم توریستی اقدام کنه و توریستی اقامتش ادامه بده، حتما اگه گردش حساب خوبی داره روی پروندهش بذاره. من متاسفانه با این گردش حسابم فوق‌العاده خوب بود ولی این کارو نکردم. البته شاید قسمت این بود که ما کاری اقدام کنیم یا از روش دیگه‌ای وارد استانبول بشیم، ولی بهش بگید و اگه سوالی دارین، خودتون هم اونجا زندگی میکنین و این سوال شما هم هست، بپرسید. من دیگه فکر کنم بعد از 4 سال زندگی توی استانبول ریز به ریز سوالاتتون بتونم جواب بدم. تا جایی که اطلاعاتم کافی باشه بهتون جواب میدم. تنها دلیل برگشت ما همین بود. به محضی که اجازه کار ما اوکی بشه ما برمیگردیم. دوستتون دارم. مرسی که این ویدیو رو لایک میکنید، مرسی که سابسکرایب میکنید، مرسی که کامنت میذارید، برای دوستاتون میفرستید. تا ویدیو بعدی، البته اینم بگم توی کامنت ها اگه دوست دارید در مورد چیز دیگه براتون ویدیو درست کنم حتما برام بنویسید. تا ویدیوی بعدی، روز خوش.